سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی‌های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. من این بار دامنه‌ها و دشت‌های اطراف سبلان در استان اردبیل رو برای سفر انتخاب کردم. هدفم دیدن شهر زیبای سرین و جاذبه‌های اطرافش بود و برای آشنایی بیشترم با اقلیم منطقه سفرم رو از دامنه‌های کوه سبلان آغاز کردم. جایی که هموطنان سخت‌کوش و زحمتکش شاهسوند در اونجا زندگی می‌کنند. وای خدای من اینجا رو نکنید. زنبق، پونه، گون، آویشن، پر. واقعا من اینجا دیگه از خود بی خود شدم. انقدر پوشش گیاهی اینجا بی‌نظیره که اصلا نمیتونم بگذرم. دلم بخواد یه عالمه آویشن بچینم و امشب و فردا صبح یه دمنوش آویشن برای خودم درست بکنم. خیلی مهمه که آویشن رو وقتی میچینیم فقط اون سرگل برگاش و اون سر بوته رو در حقیقت بچینیم و از بیخ نگیریم، وگرنه از ریشه کنده میشه و از بین میره و اون وقت سال بعد ما اینجا آویشن نخواهیم داشت. بنابراین اگر قراره که از طبیعت چیزی بگیریم باید مراقبت بکنیم ازش و حفاظت بکنیم ازش تا بتونه هر سال به ما هدیه بده این طبیعت زیبای این منطقه. نگاه کنید. چه عطری داره. جالب اینجاست که آویشن هر منطقه‌ای و هر استانی و هر اقلیمی فرق داره و آویشن این منطقه عطرش خیلی شبیه به عطر گل محمدیه و رز، خیلی شبیه به اونه و یه شیرینی خاصی داره. به خاطر اقلیمشه، شاید هم به خاطر بذرش، نمیدونم، ولی به خاطر هر چیزی که هست فوق‌العاده است. استان اردبیل در منطقه سردسیر و در شمال غربی ایران قرار داره. بلندترین نقطه استان چکاد یا قله سبلان با بلندای تقریبی 4811 متره و با توجه به اینکه استان اردبیل دارای 2/3 بافت کوهستانیه باعث شده تا اقلیم این استان تحت تأثیر این کوهها و بلندی‌ها قرار بگیره و از ویژگی‌های خاصی برخوردار باشه و در شماره یکی از سردترین استان‌های کشور قرار بگیره. استان اردبیل افزون بر تأثیرات رطوبتی که از دریای کاسپین میگیره، دارای رودخانه‌های ارس، قرسو، بالخلیچای و دریاچه‌های نئور و شورابیل و برخی دیگه از دریاچه‌های کوچیک فصلیه که در شکلگیری اقلیم این استان نقش قابل توجهی دارن. اون چه زیبایی‌ها و جلوه‌های با شکوه طبیعت استان رو دوچندان میکنه، وجود طبیعت کوهستانی و جنگلی در این بخش از ایران عزیزمونه که با تنوع زیادش چشم‌اندازهای بی‌نظیری در این استان به وجود آورده. هوای بهار، اونم توی دامنه‌های کوه پربرکت و بسیار زیبای سبلان، به هیچ عنوان قابل پیش بینی نیست. با اینکه زده بود هواشناسی پیش بینی هوا رو زده بود که اینجا هوا نیمه ابری خواهد بود. به به، صدای رعد و برق. یه عالمه الان اینجا بارون و همینطور تگرگ اومد و خدا رو شکر که من وسیله و لباس گرم با خودم داشتم. یه چیزی که از هر چیزی مهمتره برای طبیعت گردی اینه که وسایل خیلی خوبی رو همراهمون داشته باشیم. خیلی مهمه که پانچو، لباس گرم، حتی بعضا چتر و لوازمی که
مهمه توی مناطقی که کوهستانیه و امکان داره که برف و بارون بگیره همراهمون داشته باشیم. و از همه مهمتر اگر مسیر رو بلد نیستیم خیلی سعی بکنیم که به عمق اون مسیر و اون طبیعت تنهایی ورود نکنیم و حتما از مردم محلی که توی طبیعت اون منطقه زندگی میکنن یا تو لیدرها و راهنمایی که محلی هستن استفاده بکنیم، به خاطر اینکه امکان داره اینجا آدم گم بشه، یک حادثه‌ای براش به وجود بیاد یا همین رعد و برقی که من الان تو این بلندی هستم اطراف من یا به خود من بخوره و خیلی رو درگیر این بکنه که منو پیدا بکنن یا منو نجات بدن. هوای کوهستان در فصل بهار به هیچ عنوان قابل پیش بینی نیست. اون هم جایی مانند دامنه‌های سبلان که در فصل بهار میتونه بسیار خطرناک باشه. چرا که بارش شدید برف و تگرگ یا وجود طوفان‌های سهمگین یا آذرخش‌های بسیار زیاد میتونه جون هر انسانی رو به خطر بندازه. وای تگرگاش دیگه داره دروش میشه، میخوره به سرم و میتونه خطرناک باشه. تو اینجور مواقع که رعد و برق هم داره تو کوهستان تو ارتفاعات میزنه، هر چه سریعتر باید ارتفاعمون رو کم بکنیم و بریم به سمت پایین دست. و یه چیزی که خیلی مهمه اینه که موبایلمون رو حتما توی حالت پرواز قرار بدیم و اگر چیز فلزی همراهمونه مثل باتونی که قراره که باهاش ازش کمک بگیریم، چوب دستی‌های فلزی که توی طبیعت بخوایم حرکت بکنیم ازشون کمک بگیریم، بهتره که یا اونو بذاریم داخل کولمون یا همین که از خودمون اون رو دورش بکنیم، به خاطر اینکه امکان داره که رعد و برق به اونها بخوره و خطر مرگ رو قطعا برای انسان خواهد داشت. و خیلی خیلی مهمتر اینکه حتما از بلندی‌ها به سمت پایینی‌ها بیایم. میون مسیر کوهستانی زیبای سفرم در کنار کوه سبلان به منطقه آلوارس رسیدم. منطقه‌ای سرسبز که طبیعتش برای ورود عشایر شاهسوند آماده شده بود. توی مسیرم به یکی از آلاچیق‌های عشایر شاهسوند رسیدم. تمام اهالی خانواده حسابی مشغول کار بودن. حتی فرزند کوچک خانواده که حدود 2 سالش بود پشت مادر با چادر بسته شده بود تا مادر از کارهای روزمره عقب نمونه و البته با فضای کار و تلاش از کودکی آشنا بشه. عشایر آذری زبان شاهسوند دام دارن و دامداری در طبیعت کار بسیار دشواریه. برای همین زن و مرد دوشادوش هم تلاش میکنن تا به مشکلی بر نخورن، چرا که حتی 1 ساعت غفلت در کارها میتونه برای افراد خانواده گرون تموم بشه. بنابراین میشه گفت که عشایر زحمتکش در طول روز به جز در زمان خواب شب فرصتی برای استراحت ندارن و معمولاً همواره در حال تلاش و کارن. من فکر نمی کنم که خانمایی که توی شهر زندگی میکنن طاقت بیارن حتی 10 دقیقه زیر این بارون بیان بچه پشت کمرشون ببندن و توی این گلولایی که تمامش در حقیقت فضولات همه این دام هست و اینها تا مچ پاشون دارن توی فضولات این دام که دیگه گل شده فرو میره پاشون و مجبورن که این گوسفندها رو بگیرن و شیرشو بدوشن. من فکر نمی‌کنم حتی 10 دقیقه خانم‌های شهری بتونن به این شکل زندگی بکنن، اما واقعا زندگیشون سخته خانم‌ها که و همینطور در کنارش آقایون که همکاری بسیار خوبی هم با هم دیگه دارن. ولی خب در کنارش جذابیت‌های بسیار خوبی تو این زندگی هست. آب و هوایی که اینجا دارن استفاده میکنن، چشم‌اندازی که اینجا دارن، محصولات بسیار طبیعی که دارن اینجا استفاده میکنن از گوشتشون، از شیرشون. و یک نکته بسیار جالب و جذاب این جور زندگی‌ها اینه که از صبح تا شب توی این زندگی‌ها کار یدی دارن و این کار کردن باعث میشه که طول عمرشون بیشتر بشه، باعث میشه که همیشه سلامت باشن و سلامتی که با کار توی این طبیعت به دست میارن خودش یک هدیه بسیار بسیار مهم و بزرگه.
ماشاءالله خدا قوت. خواهر اسمتون چیه؟ بله. اسم شما چیه؟ عادل نمدی؟ Adım Güller. گلر. اسمشون گلره و فارسی خیلی نمیتونن راحت صحبت بکنن. عادل نمدی یعنی اسمتون چیه؟ اسمشون گلره. گلر یعنی گلها یا گلستان. سلام عمو. سلام. چطوری عزیزم؟ کیفیت گوشت دامهای استان اردبیل در همه ایران معروف و زبان زده. اما محصولاتی مانند کره، پنیر و کشک دام عشایر شاهسوند هم از کیفیت بسیار بالایی برخورداره. چرا که هم نژاد گوسفندها، هم پوشش گیاهی مراتع و هم آب و هوای کوهستان سبلان افزون بر تولید بالای محصولات دامی، باغی و کشاورزی از کیفیت بالایی هم برخورداره. حسین آقا خدا قوت. حیف که نمیتونم بیام اونجا وگرنه می اومدم کمکت میکردم. کفشمو تازه شستم برم اونجا فکر کنم تا زانوم کلا کثیفشه. ببخشید. میدونم اگر بیام پیش شما نمیتونم خیلی کمکتون بکنم. کار چندانی ازم بر نمیاد. اما سعی میکنم این زحمات شما رو به ثبت برسونم تا همه مردم ببینن که چقدر شما اینجا سختی میکشید تا این پنیر و شیر و ماست و دوغ رو به ما برسونید. زمانی همه مردم و مسئولین ظرفیت عشایر رو تنها در تولیدات گوشتی، فرآورده‌های شیری، پشم و زنبورداری می‌دونستند. اما به مرور شیوه زندگی عشایر، تاریخ، فرهنگ، موسیقی، پوشش و ساختار چادرها و خونه‌هاشون به عنوان میراث فرهنگی ملموس و ناملموس شناخته و پذیرفته شد و امروزه بسیاری از گردشگران برای دیدن و آشنایی بیشتر با سبک زندگی این مردمان پرتلاش و زحمتکش به استانهای مختلفی سفر می‌کنند و حتی از کشورهای دیگه برای دیدن عشایر و سبک زندگیشون به مناطق عشایرنشین ایران سفر می‌کنند و میشه عشایر رو به عنوان یکی از با ارزش‌ترین جاذبه‌های هویت محور کشور در صنعت گردشگری شناخت و معرفی کرد که میتونن افزون بر تولیداتشون در صنعت خوراک، در صنعت گردشگری هم باعث رونق اقتصادی کشور باشن. آقا شهرام، اسم این منطقه‌ای که ما هستیم آلوارسه؟ بله، آلوارس منطقه عشایر کارابرون هسته. کارابرون. بله، کارابرون. اینا عشایر میشینن. بله. مثلا عشایرشون شاهسوندن یا شاهسوند. آها، شاهسوند هستن. شاهسوند هستن. هم که زبانشون ترکیه. ترکه. بله. اینجا مثلا همهش کوچ میکنن، از دشت مقان اومدن همینجا. الان من موقتی 10 روز همینجا میشینم. شما از دشت مقان اومدی؟ بله، از دشت مقان در حقیقت گرمسیر یا همون قشلاق استان اردبیل. بله، قشلاق. و وقتی که هوا خیلی سرده مثل پاییز و زمستون، همه عشایر میرن اونجا کوچ میکنن اونجا و سعی میکنن که به هر حال اونجا چون خیلی کشت و صنعت اونجا بسیار زیاده و زمین‌های زراعی بسیار زیاده، از کاه و علوفه‌های اونجا استفاده میکنن یا بعضا اگر کم باشه سعی میکنن علوفه بخرن. اما در فصل‌های بهار همه به اینجا کوچ میکنن به خاطر که اینجا سرسبز، برف و بارون باعث شده که اینجا بسیار سرسبز بشه و چشمه‌های بسیار زیادی هم در اینجا وجود داره. یک سوالی دارم، شما توی همین منطقه سردسیر هم دوباره کوچ میکنید یا نه از اول میاد یه جا میمونید؟ نه، میام همینجا 10 روز همینجا، مثلا یا یه ماه بعضیا میشینن همینجا. بارانداز میکنید؟ برانداز میکنه. مثلا ترکی میگه یزداخ. یزداخ یعنی میشینن میره یایلاخ. مثلا یه ماه اول یزداخ میشینن، بعدش میرن یایلاخ. 3 ماه مثلا یایلاخ میشینن دیگه. کوچ میونن که تمام شده تابستان میرن دشت مقان یواش. یکی از نکات جالب عشایر شاهسوند اینه که بعضیاشون حتی امکان داره 4 بار در سال کوچ بکنن. و اسم هر کوچشون، یعنی اسم هر منطقه‌ای که به اونجا کوچ میکنن، اسمای متفاوتی است. ییلاق دارن، یزداق دارن، به غیر از این قشلاق دارید و دیگه چی دارید؟ چه اسمایی وجود داره؟ بعضی هم که مثلا یه جای دیگه مثلا میاد عرشه. عرشه. اونجا هم که مثلا چجوری میگم، بعضیا میاد همینجا مثلا یه ماه همینجا میشینن، بقیه میان یایلاخ. آقا شهرام، همه مردم ایران شاهسوندها و عشایر شاهسوند رو به اون آلاچیقشون خیلی میشناسن در ظاهر. چرا شما هیچی آلاچیق اینجا ندارید؟ همه چادرهای معمولی. موقتی الان اومدیم 10 روز دیگه مثلا آلاچیق میزنیم قشنگ اونجا تمیز. اینجا داخلش مثلا
قاندلاق درست میزنن، بله. مثلا مثل شهرها که دکوری چیزی میچینن خونه هاشون. آره. شما هم آلاچیقتون رو با دکوری های دستباف میبافید. بله، دستباف. در حقیقت تزیینش میکنید. بله تزیینش میکنن. این اتفاق بین عشایر دیگه هم هست، یعنی عشایر قشقایی، عشایر بختیاری، لرها و همینطور شاهسونا دقیقا مثل شاهسونا اونها هم هستن. یعنی که وقتی که کوچ میکنن یک جایی اگر قراره یه بارانداز بکنن یا توی کوچشون 7-8 روز یک جایی باقی بمونن و بعد دوباره کوچ بکنن، هیچ وقت سیاه چادر نمیزنن. میان از چادرهای برزنتی موقت استفاده میکنن و وقتی که کوچ کردن به جایی که قراره 2-3 ماه اونجا بمونن، اون وقت سیاه چادر میزنن. پس شما به خاطر همینه که آلاچیقتون اینجا نزدید، چون اینجا موقتید. خدا رو شکر که همه اون سنت‌های معماری کوچ‌نشینی و عشایری خودتون حفظ کردید. بله. بیشک دلیل اصلی وجود عشایر و زندگی اونها در طبیعت به شکل کوچرو، مراتع و چراگاه هاست. اما در برخی از سالها به دلیل خشکسالی یا بارش برف شدید و سرمای بیش از حد، مراتع دچار آسیب میشن و تا مدتی قابل استفاده نیستن. در این شرایط که عشایر ایرانجان جزو مهمترین قشر زحمتکش و تولید کننده کشور محسوب میشن، به شدت آسیب پذیر میشن و اگر در این مواقع حساس و بحرانی از طرف دولت و مسئولین به اونها برای تهیه خوراک دام کمک رسانی نشه، هم برای عشایر و هم برای کشور میتونه خسارت جبران ناپذیری به همراه داشته باشه. افزون بر این، در صورت بروز آسیب‌های جدی، انگیزه‌ای برای این شیوه از زندگی و تولید برای عشایر باقی نمیمونه. اون هم عشایری که در جنگ‌ها و دفاع مقدس بیشتر رزمندگان و مدافعین رو در جبهه‌ها داشتن و شهدا و جانبازان زیادی در راه حفاظت از وجب به وجب خاک پاک ایرانجان تقدیم کردند. به به، هوا واقعا بی‌نظیر، مطبوع، خنک، پاک و این چشمانداز واقعا روح آدمو تو این طبیعت به پرواز در میاره. خیلی از کسایی که از استانهای مختلف کشور عزیزمون ایرانجان به استان اردبیل و در حقیقت به سرین استان اردبیل سفر میکنن، معمولاً به خاطر لمس و تجربه آب گرم‌های بسیار بی‌نظیر و فوق‌العاده سرین میان به اینجا. اما این رو نمیدونن که بخش بسیار بزرگی از جاذبه‌های سرین نه در داخل شهرش بلکه در پیرامون و در حاشیه شهر قرار داره. درسته که آب گرم‌های معدنی سرین بسیار جذاب و بسیار مفیده و تقریبا همه مردم ایران رو میشناسن، اما جاذبه‌های بسیار زیادی در اطراف سرین، اون هم نه با فاصله خیلی زیاد، قرار داره که به خاطر ناشناس بودن و به خاطر عدم شناخت اونها نسبت به عدم شناخت مردم نسبت به اونها، اینها کاملا ناشناس باقی موندن، در صورتی که بخش بسیار جذاب و زیبای این جاذبه‌های سرین همین هاست: طبیعت، عشایر شاهسوند و مناطق تاریخی بی‌نظیری که در فاصله 3 کیلومتری سرین قرار گرفته.